أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عاقبت اطاعت و عصیان. ولو لم يكن في المعصية إلا تبدل الاسم لكان كافيا. امام رحمت الله علیه در متن خود در کتاب خود می‌فرماید که اگر هنگام صادر کردن گناه بنده‌ای که از وی گناه صادر می شود تنها نام او دیگر می شد، برای او همچون جزا بسنده بود. هنگام گناه کردن نام انسان در نزد الله دیگرگون می شود و همین جزا برایش کافی است. باید کافی باشد که از گناه خود را دور کند. فإنك إذا كنت طائعا تسمى بالمحسن المقبل. زیرا وقتی که تو یا که من یا بنده مسلمان، کدام بنده مسلمان باشد و خداوند هنگامی که اطاعت کرد و امر و نهی‌های او را بر عمل و به تطبیق آورد و او روی آورد، به طرف خداوند روی آورد، نام این بنده چی می شود در نزد الله؟ نام این بنده محسن، یعنی بنده نیکوکار نامیده می شود، اطاعتکار نامیده می شود. و اذا كنت عاصيا انتقل اسمك الى المسيء المعرض. ولی وقتی که بنده با خداوند نافرمانی میکند، امر خداوند را زیر پای خود میگیرد، از اطاعت روی میگرداند، به حرام دست میزند، از حلال دور میشود، پس نام این بنده در نزد خداوند مسیع، یعنی که گناهکار، و معرض، بنده روی گرداننده، نام این بنده دیگر میشود. این جزا برای او کافی باید باشد. لیکن نظر میکنیم که حاضر که این انسان گناه میکند و نامش در نزد خداوند عوض میشود، دیگر شدن این نام این برای وی بنده یگان چیز، یگان معنی افاده نمیکند، یگان فایده، یگان خصلت وی را دیگر نمیکند. هذا فی انتقال الاسم. این است حالتی دیگر شدن نام بنده. یعنی که از این فهمیده میشود که برادران عزیز و خواهران عزیز، انسان هنگامی که اطاعت یا که عصیان میکند، در این حالت در بالای بنده بعضی چیزها دیگر میشود. امام رحمت الله علیه این چیزهای دیگرگون شده را برای ما فهمانده ایستادند که یکمش نام بنده دیگر میشود، دومش تأثیرات اطاعت و عصیان تبدیل می‌یابد، سوم این چیز است که صفت بنده، وصف بنده دیگرگون می‌شود، چهارم این است که مقام بنده دیگرگون می‌شود در نزد الله. چهار چیز دیگر می‌شود. چهار چیز را برای ما قید کرده و خصوصا همین چهار چیز را می‌فهمانند در عباره خود. فكيف في انتقال الاثر من تبدل حلاوة الطاعة بحلاوة المعصية. اکنون اگر تاثیر اطاعت و عصیان دیگر شود، حالت بنده چی می شود؟ در آن وقت تو از اطاعت لذت نمیبری. انسان به گناه دست زد، در این حالت از کارهای خیر لذت نمیبرد، بلکه از گناه لذت میبرد، از خدمت لذت نمیبرد. و لذت الخدمت بلذت الشهوت، یعنی که از خدمت کردن برای دین خداوند این خواهش در وی گم می شود، از این تاثیر یعنی که لذت نمیگیرد، برعکس از گناه ها، از شهوت ها، از حرام ها لذت میگیرد که این یک حالی است که حالی خراب است. این نتیجه دیگر شدن تاثیر اطاعت و عصیان. هذا في تبدل الاثر فكيف في تبدل الوصف بعد ان كنت موصوفا عند الله سبحانه بمحاسن الصفات ينعكس الامر فتتصف عند الله بمساوی الحالات. صفت بندگی تو نیز اگر دیگر شود، پس حالت تو چی خواهد شد؟ نگاه کنیم. تو در نزد خداوند با صفت نیکو، با صفت زیبا مشهور بودی، ناگهان همه چیز برعکس می شود که با اخلاق بد معروف می شوی، با وصفهای بد معروف می شوی، شناخته می شوی. این است حالت دیگر شدن صفتی تو در نزد پروردگار بزرگ. هذا في تبدل الصفة فكيف في تبدل المرتبة فبعد ان كنت عند الله من الصالحين صرت عنده من المفسدين. اگر مقام تو در نزد خداوند تغییر یابد، پس چی خواهد شد؟ تو در نزد خداوند از صالحان بودی، ناگهان از فسادکاران میشوی. و بعد ان كنت عنده من المتقین صرت عنده من الخائنین. از پرهیزگاران بودی، ولی ناگهان میشد که در نزد او از خائنان میشوی. بله، باید از این حالت ها با خداوند بزرگ پناه بریم